بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. امروز هم میایم دست ششم ما را از سریز آفیس پکیج برنامه اکسل آغاز میکنیم. در این قسمت در پیج منوی انسرت اینی پاراگراف ها را کار کردیم. تکست و لینک هم در ورد کار کردیم، اما بر شما کار کردیم. و در این قسمت داریم پیج لی اوت. یه داریم دمس یک تمپلیت میگه. یک تمپلیت چی را میگه؟ یک چیز را میگه که از قبل ساخته شده باشه. مثلا یک از یا را میتونی انتخاب بکنی، یک چیز نوشته بکنی. دیدین دوستان یک رقم یک نوع خط بولد کرد برای ما. در این قسمت داریم کالر چی را میگه؟ رنگ میگه. رنگ آفیس کدام آفیس برات بیارم؟ 2007 الی 2010. گرایسیکل، بلو آرم، بلو، دبل بلو گرین، هر رنگ که بخوایم اینجا داریم. یا فوند یا شکل خط ها را داریم. هر رقم خط را که در کامپیوتر ما دانلود کرده باشیم در این قسمت برای ما نشان میده. دیدین دوستا این را که انتخاب کردم، اینی هورزنتال و ورتیکال، اینی اعداد و الفبای انگلیسی را برای ما کمی بولدش کرد، بولد زخیم ترش کرد. افکت، یک نوع افکت داریم. سرزی کلیک کنیم میگه آفیس. ای خوب در این قسمت پیج لیاوت دوستای عزیز چیزهای را برای ما نشان میده که از این ویندوز های چی باشه، ویندوز ها یا آفیس های قبلی باشه. بعد از این چی داریم؟ مرجین چی را میگه؟ مرجین بر معنای حاشیه. بخوای حاشیه سفید چه رقم باشه؟ نورمال باشه، واید باشه یا نارو باشه. ما مثلا نورمال میگیم که تو نورمال باشه خوب در است. اورینتیشن میگه ورقت لندسکیپ باشه یا پورتریت. ما میگیم پورتریت باشه خوب در است. لندسکیپ هم میتونیم که بگویم لندسکیپ باشه، حالا هم پورتریت خوب در است. سایز ورقتون چه رقم باشه؟ لیتر باشه، تابلود باشه، لوجیکال باشه یا A3 باشه کلانتر، A4 باشه متوسط، A5 باشه کوچکتر، B4 و B5 هم داریم. مور پیپر سایز هم داریم. پرینت ایریا، اما جایی را که بخوای پرینت کنید ست پرینت ایریا، یا از این رقم براتون جور نکد بگو ویندو پی میم تو به خدا میبخشین. ویندو کنترل پی که بگویم برای ما نشانش میده. و بعد از این داریم بریک یک صفحه دیگر اگه بخوایم بگیریم که کدام کار خاصه در برنامه اکسل انجام نمیدهد. بک‌گراند داریم، اگه بخوایم یک چیز بیاریم در بک‌گراند کامپیوتر ما میگیم ورک آفلاین، میایم در لوکال دیسک ای. در این قسمت سر یک چیز کلیک میکنیم، برای ما یک بک‌گراند تایید کرد. اگه بخوایم چیز نوشته کنیم او هم میشود. دیدین دوستان عزیز؟ و بعد از او داریم دیلیت بک‌گراند. اگه بخوایم بک‌گراند رو برای دیلیت میکنه. پرینت تایتل که بردم تایتل چیز اگه داشته باشیم پرینت میکنه. ای داریم ویت عرض داریم، تول داریم و اسکیل داریم. اگه بخوایم اتوماتیک باشه 1 پیج 2 پیج 3 پیج از این قسمت انتخابش میکنیم. شیت رایت تو لفت. حالا کامپیوتر یا اکسل ما و شما که هسته لفت رایت است، به خاطر که به انگلیسی چی استفاده میشه؟ لفت رایت. در زبان های محلی خود ما که عبارت از پشتو و فارسی از شیت رایت تو لفت استفاده میشه. میایم میگیم شیت رایت تو لفت. حالا میتونیم هر چیز نوشته کنیم. ویندو با فارسی خود ما. دیدین دوستان؟ اگه پس چکل کنیم میگیم شیت رایت تو لفت، میگیم لفت تو رایت شو پس. خب گرید لاین داریم، اگه بگویم ویو نشان بده برای ما گرید لاین اینی رو میبینید. هر سله گرید لاین هم یاد میکنن. پرنت اگه بگویم در پرنت میایه ایش. یک دفعه کنترل پی میگیم از پرنت نال خاموش میکنیم، باز کنترل پی میگیم، بازم کدام کار خاص انجام نداد. بعد از او هدینگ داریم، میگه ویو نشان بتون برات
پرنت کنم یعنی bring forward send backward selection pan. دوستای عزیز یا شاگردان محترم، ما در این درس گذشته درباره شیپا گپ میزدم یا صحبت میکردم. امیر رو ببینین میشه ای bring forward در شیپا زیادتر استفاده میشه. اگه بخوای در رقم شیپ داری، اگه میخوای یکیش پیش بیاید یکیش پیش سر بره، این مختلف مینوها داره. اینه شوال هایدال. اگه شیپ داشته باشی میدونی الاین در چی استفاده میشه؟ در الاین هم در چیز استفاده میشه که ما در اینجا کارش کردیم براتون. ببینید سمارت آرت، در سمارت آرت استفاده میشه. روتیت اگه شیپ چیز یا عکس داشته باشی میدونی که روتیت بکنی، بچرخانی. گروپ دو چیز اگه بخوای دو چیز یا دو عکس دو شیپ با هم یک جای کنی اون رو گروپ میگه. بعد از داریم فرمولا یک چند تا فرمولا رو ما به شما میگم. مثلا چی داریم؟ سم داریم، میبخشین سم داریم، average داریم، من داریم، مکس داریم، توتال داریم. چی داریم؟ توتال. بعد از توتال چی داریم؟ سب توتال. کل از یارم ما به شما دانه به دانه کار میکنم. این فرمولای ماست. بعد از داریم نیم منیجر. اگر یک نام داشته باشی پرنت اریایت انتخاب کنی میتونی منیجش کنی. یوز فرمولا در فرمول استفادهش بکنی. اگر فرمولای ایجا بخوای کار کنی که ما در این جلسه رو کار نمیکنیم، در جلسه آخر رو کار میکنیم براتون. create from selection از اون جایی که select کنی create name یک نام برات بسازه. left column یا میگم top روی بالا. و بعد داریم trace precedent. این بر ما کار نمیکنه به خاطر تا یک فرمول نداشته باشیم. remove arrow اگر یک arrow داشته باشی برای دلیتش میکنه. show فرمولا رو برات نشان میده. error checking اگر یک ارار برات بیایه اشتباه هل چکینگ میگی چکش برات میکنه میگه درباره چی برات آمده. elevate فرمولا اگر یک فرمولا کار کنی elevateش میکنه برات. calculation option اگر بخوای یک چیز حساب بکنی از این استفاده میشه. مثلا یه نشته میکنیم در قسمت در زیرش میگیم 5 در قسمت میگیم مساوی ایره بگی علامه جمع شما پیدا بکنین جمع ای بکش 15 کشید. کلکولیشن آپشن اگر مثلا دمیجه بیم بگویم مساوی 10 یا ایچش اینجا نشته میگنیم مساوی سم تا فشار میدیم ایره میگیم جمع ای بکو ایرم جمع ازی بکو ایرم جمع ازی بکو قوس شبسته میکنیم میگه سی. کلکولیت نه اگر شما کلکولیشن مینیمایز یا مکزیمم گرفته باشی باز میتونی کلکولیت این منوال یا کلکولیت شیت اگر یک شیت دگم داشته باشی میتونی کتازی یک جای کلکولیتش کنی. دوستان عزیز باز داریم پیج دیتا. اگر یک دیتا چیز داشته باشیم هم get data from a file from database from Azure یک تکنولوژی جدید است. اگر یک چیز داشته باشیم یک دیتا داشته باشیم میتونیم from file بگویم from test size سر از کلینک میکنیم. اگر یک فایل داشته باشیم باز انتخابش میکنیم فایل که دو باشه میتونیم از طریق از او داخل اکسل بیاریمش. from test from web کی مربوط ما و شما فعلا نمیشه. refresh all میتونی که اگر کار یک عملیه را انجام بدی میگی رفرشش کو. مثلا یک جدول داری جمع داشت کردی جمع کردی عملیه جمع پیش بردی یک چیز دیگر را میخوایی جمع بکنی رفرش میگی تا او را درست جمع بکنه. بعد داری فیلتر چی میکنه؟ تجزیه میکنه. اگر سر از کلک که ما را بانیم بگویم فیلتر اینه کلک سر ازی باشه بگوی فیلتر
چی میکنه؟ فیلتر میکنه، تجزیه میکنه، برای کلیر حذفش میکنه، ریپلی پس اثر امور برای ما درست میاره. تکست تو کالم، یک تکست اگه داشته باشی متن رو میتونی به کالم تبدیلش بکنی. یه نکست اگه بگویم نکست فینیش. دیدین دوستا؟ سورت میتونی تنظیمش کنی از A تا Z، از Z تا A. ریموو دوپلیکیت اگه کپی داشته باشه میتونی رو دیلیت بکنی. دیتا ولیدیشن اگه یک ولیدیشن داشته باشی، دیتا داشته باشه، مثلا دیجا بگیم دسیمال، نمیگیم برو تایم یا دیت میگیم تایم، میگیم start تایم از چی شروع کنه؟ از 10 بجه. end تایم 10 نه 11 بجه. اوکی میگیم enter to start time and invalid. زیرش چی رو میگیم؟ ایره میگیم. سر ازی کلک میکنیم اوکی میگیم. دیگه کدام کار خاص انجام نداد. what if analyze، بعد از این داریم what if analyze. دوستای عزیز what if analyze انشالله در ویدیو بعدی میخوانیم، منتظر باشین. اگر امروز یک چیز جدید را وقت گرفتین لایک افشار بتین و صفحه را سابسکرایب کنین، زنگولش بزنین تا یگان چیزهای جدید را یاد بگیرین.